میدونستی با این نکات لکه‌های لباس رو خودت میتونی تو خونه مثل روز اول تمیز بکنی؟ اگه شلوارت روغنی شده دیگه دور نندازش، با این روش به راحتی 3 سوت فقط با نمک و مایع تمیزش کن. اینم یه راه حل فوق‌العاده برای پاک کردن لکه‌های لوازم آرایش با شیر و خمیر دندون و آب سرد تو کمترین زمان. اگه لباست کپک زده و نمیدونی چی کار بکنی، با استفاده از مایع و نمک توی آب سرد به راحتی از بین میره. اگه لباست عرق کرده و زرد شده، کافیه سرکه سفید و مایع شوینده و تو آب گرم بمالید، بلافاصله مثل روز اولش میشه. لباسات همیشه شوره میزنه، اینطوری به آسونی از شوره زدن راحت میشی. یه مقدار شامپو نرم کننده نمک رو به مدت 20 دقیقه تو آب گرم خیس بدید، عالی و نو میشه. برای لباس‌هایی هم که بعد شستن رنگ داده، مقداری صابون رو ریز کنید و داخل قابلمه بریزید و بهش جوش شیرین اضافه کنید و بذارید بجوشه. لباستون رو داخلش بذارید و به مدت 5 دقیقه بمونه و بعد با آب بشورید و به راحتی